سلام دوستای گلم، به کانال خودتون خوش آمدین. ما در این کانال قصد داریم با شنیدن سرگذشت‌های واقعی دوستانمان از زندگی آنها تجربه بیاموزیم. اگر شما هم به سرگذشت‌های واقعی علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین. اسمم دریاست و 28 سالمه. داستانی رو که میخوام امروز براتون تعریف کنم برای چند سال قبله. وضعیت مالی خانواده ما در حد متوسط بود. نمیشد بگیم که خانواده ثروتمند و مرفهی هستیم، نه خانواده‌ای بودیم که وضعیت مالی ضعیفی داشته باشیم. پدرم بازنشسته بود و مادرم خانه‌دار. منم یه دختر پرشور و شر و شیطونی بودم که اصلاً به درس و مدرسه علاقه‌ای نداشتم. هر طوری بود دوره ابتدایی و متوسطه رو گذروندم و وقتی دبیرستان رفتم با چند تا از همکلاسیام صمیمی شدم و یه اکیپ دوستانه راه انداختیم. فقط منتظر روزای تعطیل بودیم که با هم قرار بذاریم و از صبح شال و کلاه میکردیم و تا شب با هم بودیم. فرقی هم نداشت که پارک بریم یا سینما یا مرکز خرید. فقط دلمون میخواست که با هم باشیم و شیطنت‌های دخترانه خودمون رو داشته باشیم. هر موقع هم که با هم در مورد آینده‌مون صحبت می‌کردیم هممون تصمیم داشتیم هر طوری شده باید از ایران مهاجرت کنیم. دست و پا شکسته درسامون رو می‌خوندیم تا دیپلم بگیریم. اون زمان دیگه موقع گرفتن دیپلم و آزمونامون بود که بازم یه روز تعطیل با هم قرار گذاشتیم که بریم مرکز خرید. اون روز که رفتیم و هر کسی برا خودش ویترینای مغازه ها رو بالا و پایین میکرد، یه مرتبه دیدم پانته‌ها دوستم یه پسر جوونی رو دید که رفت جلو و با هم دست دادن و همدیگر رو بوسیدن و حسابی گرم گرفته بودن. من و دوستمم که این صحنه رو دیدیم خیلی برامون سوال شده بود که این پسر کیه که تا به حال ما ندیدیمش. پانته‌ها وقتی برگشت و چهره بچه‌ها رو دید متوجه تعجب ما شد. اومد جلو و اون آقا پسر رو به همون معرفی کرد که مهدی پسر خالمه و از بچگی خارج از کشور زندگی میکرده. یکی دو روز اومده ایران تا اقوام رو ببینه. وقتی پانتا مهدی رو معرفی کرد من و بقیه دوستام یکی یکی باهاش احوال پرسی کردیم و خوش آمد گفتیم. ولی مهدی چون خیلی وقت بود که خارج از کشور زندگی کرده بود خیلی نتونست با همون ارتباط بگیره و دست و پا شکسته فارسی صحبت میکرد. به هر صورتی بود یک ساعتی رو تو مرکز خرید با هم بودیم و بعد از اون ازش خداحافظی کردیم و جدا شدیم. بعد از اینکه از مرکز خرید اومدیم و از مهدی خداحافظی کردیم دیگه شب شده بود. خودمونم هر کدوم به طرف خونه هامون رفتیم. وقتی که رسیدم خونه و یکی دو ساعتی که گذشت گوشی تلفنم زنگ خورد. وقتی شماره رو دیدم پانتها بود. گوشی رو برداشتم که پانتها گفت دریا، مهدی وقتی تو رو تو مرکز خرید دیده ازت خوشش اومده و از من خواسته که تو این مدت که ایران هستن بیشتر همدیگر رو ببینین و با هم آشنا بشین. من ازش پرسیدم آخه اینطوری که نمیشه، آخه با این سرعت هم منو دیده و هم میخواد آشنا بشه و هم رابطه برقرار کنه. اصلا شاید که خانواده‌اش راضی نباشن و بخوان تو همون خارج از کشور براش دختری رو در نظر بگیرن. ولی پانتا گفت مهدی گفته کلن تصمیم برای اومدن به ایران اول دیدن اقوام بوده و بعدم آشنایی و ازدواج من با یه دختر ایرانی. اون شب من از دوستم خواستم که اجازه بده که یکم بیشتر فکر کنم و با خانوادم مشورت کنم. اونم قبول کرد و گوشی رو قطع کرد. وقتی یکم فکرامو کردم اول راضی نبودم چون مهدی یه چهره خیلی تو هم و کم حرفی داشت که تو اون یک ساعتی که با هم بودیم اصلا با هیچ کس حرفی نمیزد. از نظر ظاهرشم یه پوست خیلی تیره و گندمی داشت و هیکل خیلی لاغری داشت. ولی بازم که فکرامو کردم پیش خودم گفتم من اگر با مهدی ازدواج کنم خیلی زود و راحت میتونم به آرزوهام برسم و مهاجرت کنم. به خاطر همین روز بعد با دوستم تماس گرفتم و گفتم فعلا بذار چند باری همدیگر رو ببینیم
که اصلا ببینیم به درد هم میخوریم یا نه. دوستم هم قبول کرد و پیغاممو به مهدی و خانواده‌اش رسوند. 2-3 روز بعد از اون ماجرا ما تا چند روز بعد با مهدی و پدر و مادرش قرار میذاشتیم و با هم میرفتیم بیرون که بیشتر با هم آشنا بشیم. پدر مهدی ایرانی نبود و خیلی به سختی فارسی صحبت میکرد، ولی مادرش ایرانی بود و ما خیلی زود تونستیم با هم رابطه برقرار کنیم. بعد از چند باری که همدیگر رو دیدیم و یه جورایی پسندیدیم، یه روز مادر مهدی ازم خواست که با پدر و مادرم صحبت کنه که یه قرار آشنایی با هم بذارن و اولین بار خانواده ها با هم آشنا بشن. منم اومدم و جریان رو برا پدر و مادرم گفتم و شب بعد پدر و مادر مهدی اومدن خونمون. یه چند ساعتی که گذشت و خانواده ها سوال و جوابایی از همدیگه کردن و یه جورایی همدیگه رو پسندیدن، دیگه آخرای مجلس آشنایی بود که یک مرتبه مهدی خیلی آروم و زیر لب به پدرم گفت فقط یه مورد هست که باید همین جلسه اول بهتون بگم که در جریان باشید. ما امروز اومدیم که با هم آشنا بشیم و بگیم که شما و دخترتون رو انتخاب کردیم، ولی من الان ظرف چند ماه نمیتونم دخترتون رو نامزد کنم. فعلا حرفامونو میزنیم و ما برمیگردیم تا 2 سال دیگه میام و با دریا عقد و ازدواج میکنم و دریا رو با خودم میبرم. وقتی که مهدی این حرفو زد، پدر و مادر من که اصلا انتظار چنین حرفی رو نداشتن یکم به هم نگاه کردن و یکم به من نگاه کردن. بعدم زیر لب با هم مشورت کردن و چیزی نگفتن. اون شب قرار شد مهدی و خانواده‌اش برن و ما خبر قحطیمون رو روز بعد بهشون بدیم. وقتی مهدی و خانواده‌اش رفتن، مادرم صدام کرد، گفت دریا این پسر اصلا به درد تو نمیخوره. اصلا اومدن و روی تو اسم گذاشتن، ولی اگر رفتن اون طرف و چند وقت بعد یه دختر دیگر رو دیدن و پسندیدن، اون وقت تکلیف تو چی میشه؟ ولی من اصلا نمیخواستم به حرفای پدر و مادرم حتی فکرم بکنم. به مادرم گفتم مادر، وضعیت با دوران شما خیلی فرق کرده. اصلا اینطوری که میگین نیست. الان که مهدی بره ما دائم با هم در ارتباطیم و تصویری با هم رابطه داریم. شایدم چند ماه دیگه ازش خواستم که کارای منم بکنه و منم با خودش ببره، ولی هر کاری میکردم پدر و مادرم مخالفت میکردن. در آخر وقتی دیدم هیچ مدل نمیتونم راضیشون کنم، فقط تنها حرفی که تونستم بزنم گفتم شما کاری به کار من نداشته باشین و تو زندگی من دخالت نکنین. اجازه بدین خودم برا زندگیم تصمیم بگیرم. پدر و مادرم که دیدن هرچی میگن اصلا گوشم به دهکار نیست، دیگه حرفی نزدن و کوتاه اومدن. ولی تنها شرطی که گذاشتن گفتن مهدی باید بره و تو همین چند ماه کارای تو رو بکنه که تو هم بری و باهاش زندگی کنی. اینی که بخوای ایران بمونی و مهدی بره نمیشه. منم قبول کردم و اومدم جریان رو به مهدی گفتم. مهدی گفت تنها کاری که من میتونم بکنم اینه که من فعلا با پدر و مادرم برمیگردم. بعد از یه مدت برات دعوتنامه مینویسم که بیایی. منم با خوشحالی قبول کردم و چند روز بعد مهدی و خانواده‌اش برگشتن. وقتی که رفتن و یه مدت که گذشت، یه روز که بهش تلفن کرده بودم تا حالشو بپرسم، گفتم چیکار کردی؟ کاری کردی که من بتونم بیام؟ اونم گفت آره، دعوتنامه فرستادم. کاراتو بکن، چند روز دیگه به دستت میرسه و میتونی بیایی. دیگه اون زمان با گفتن حرفای مهدی من روی ابرا بودم. فقط از هر طرف میرفتم فکر این بودم که چی با خودم ببرم و برا مهدی سوغاتی چی بخرم. خلاصه کارامو کردم و ساکم و پیچیدم و روز موعود فرا رسید. رفتم فرودگاه و سوار هواپیما شدم. وقتی که رسیدم هوا خیلی سرد بود. منم که تا به حال از کشور بیرون نرفته بودم و نمیدونستم کشور سوئد چه کشور سردیه،
لباس گرم با خودم نبرده بودم. هر طوری بود رفتم و ساکم و تحویل گرفتم و رفتم به سمت جایی که با هم قرار گذاشته بودیم. پرسون رسیدم به سالنی که قرارمون بود. وقتی رسیدم دیدم هیچ کس نیومده بدرقم. اول فکر کردم شاید سالن رو اشتباه رفتم، ولی خب وقتی چک کردم دیدم درسته. بعد رفتم یه گوشه و روی یه نیمکت توی فرودگاه نشستم. چون خیلی خسته بودم همونطور روی نیمکت فرودگاه خوابم برد. یه مدت که گذشت و من نفهمیده بودم چقدر گذشته، متوجه شدم یکی صدام میکنه. چشمامو که باز کردم دیدم مهدیه. منم که خیلی ازش ناراحت شده بودم یه نگاه به ساعتم کردم و گفتم میدونی ساعت چنده؟ 3 ساعت از زمانی که با هم قرار گذاشته بودیم گذشته و همه رفتن و من تنها موندم. مهدی هم خیلی خونسرد نگام کرد و گفت حالا چه اتفاقی افتاده؟ حالا که اومدم بلند شو ساکت و بردار که بریم. اون روز با اولین برخورد و اولین قرار که دیدم براش مهم نبودم یه جورایی اصلاً دلم شکست. دل منو به خودش سرد کرد. ولی خب من همه پلای پشت سرم رو خراب کرده بودم. پدر و مادرم که از ماجرای ما ناراضی بودن رو با کلی بحث و جدل ناچار کرده بودم که قبول کنن و حالام دیگه از کشور بیرون اومده بودم و تنها و هیچ کس پشت و پناه هم نیست. به خاطر همین به لجبار کوتاه اومدم و دیگه حرفی نزدم. چمدونامو برداشتم و به سمت ماشین به راه افتادم. تو مسیر راه تو فکر بودم که حتما پدر و مادر مهدی منتظر هستن و الان میرم پیششون. ولی وقتی از مهدی پرسیدم که منتظر من هستن و میدونن که امروز میرسم یا نه، مهدی گفت نه، من به پدر و مادرم حرفی نزدم، چون اصلاً اومدن تو ربطی به پدر و مادرم نداره. گفتم الان میریم پیش پدر و مادرت؟ که بازم گفت نه، پدر و مادرم خونه خودشون هستن و ما میریم خونه خودم. بازم من اصلا انتظار چنین عکس العملی رو نداشتم و حرفی نزدم. ولی بازم مثل سری قبل خیلی ناراحت شدم. بازم دلم شکسته بود. یکم که رفتیم مهدی گفت راستش تو خونه چیزی برای خوردن نداریم. بعدم کنار خیابون پارک کرد و رفت از یه فروشگاه یکم مواد غذایی خرید و برگشت. وقتی سوار شد و خواست رانندگی کنه بهش گفتم راستش من خیلی خستم و گرسنم، اصلا حال و حوصله غذا درست کردن رو ندارم. بازم در جوابم گفت اشکالی نداره، امشب 3 تخم مرغ نیمرو کن تا فردا. ولی من با برخورد و پذیرایی مهدی شوکه شده بودم. مگه میشد انقدر یه آدم بی خیال باشه؟ انگار اصلا منتظر من نبود. چند دقیقه‌ای که رانندگی کردیم و به خونه رسیدیم. خونه که چی بگم؟ بهتره بگم یه کلبه. برعکس حرفایی که تو تهران زده بود که دیگه خونه بزرگ و دلباز دارم که خیلی راحت میتونیم سالها اونجا زندگی کنیم. وقتی که وارد شدم و رفتم تو خونه دیدم یه خونه 40 متریه که در و دیوارشم ریخته و کثیفه. چمدونامو بردم داخل و گذاشتم کنار اتاق و رو به مهدی گفتم مهدی جان، هوا خیلی سرده، لباسای من جوابگو نیست و میترسم مریض بشم. اگه اشکالی نداره بیا بریم خرید که من یه لباس گرم برا خودم بخرم. مهدی یکم مکث کرد و من متوجه شدم که اصلا راضی نیست منو ببره خرید. ولی وقتی دید واقعا من لباس گرم ندارم گفت باشه، امشب رو یه جوری تحمل کن، فردا صبح میبرمت خرید. منم اون شب به هر سختی بود تحمل کردم و روز بعد که از خواب بیدار شدم صدام کرد که بیا بریم خرید، یه لباس گرم بخر. که منم بلند شدم و کارامو کردم و آماده شدم و رفتیم که یه لباس گرم بخرم. یکم که رفتیم و چند تا کوچه رو گذروندیم مهدی جلوی یه مغازه دست دوم فروشی ایستاد و گفت برو هر چی میخوای برا خودت بخر که دیگه بهونه سردی هوا رو نداشته باشی.
من چیزی نگفتم و رفتم داخل اون مغازه دست دوم فروشی و کلی لباسا رو گشتم و یه کاپشن سالم پیدا کردم و پوشیدم. ولی حالم خیلی بد بود، چون اصلا نمیدونستم چی کار باید بکنم. فقط اینو میدونستم که اشتباه بزرگی کردم و بدجوری به مخمصه خوردم. ولی خب هیچ کاری از دستم بر نمی اومد و باید تحمل میکردم و به پدر و مادرمم چیزی از شرایطم نمی گفتم. همینطور روزها میگذشت و من به سختی تو اون خونه 40 متری و با اون شرایط زندگی میکردم تا اینکه 2 سال گذشت. ولی مهدی اصلا به روی خودش نمی آورد که چه قولی بینمون رد و بدل شده که قرار بود 1 سال و نیم 2 سال بگذره و با هم ازدواج کنیم. به خاطر همین ترجیح دادم خودم قدم جلو بذارم و حرف دلمو بزنم. یه روز که تو خونه نشسته بود و تلویزیون نگاه میکرد، منم رفتم و کنارش نشستم. بهش گفتم مگه قرار نبود 1 سال و نیم 2 سال که گذشت با هم ازدواج کنیم؟ ولی الان 2 سال گذشته و هیچ اتفاقی بین ما نیفتاده و تو هیچ اقدامی نکردی. همینطور که من داشتم حرف دلمو میزدم، مهدی که هیچ جوابی نداشت که بهم بده از جاش بلند شد و از خونه رفت بیرون. تا آخر شب هم برنگشت. طرفای صبح بود که اومد. بدون اینکه چیزی بگه یک سر رفت تو اتاق و در رو محکم بست و خوابید. منم رفتم سمت در رو باز کردم که ببینم چی میگه و چه تصمیمی گرفته. وقتی که شروع کردم به حرف زدن، مهدیم شروع کرد به داد و فریاد کردن که برو بیرون، در رو ببند و تنهام بذار. من ازت بیزارم و نمیخوام دیگه ببینمت. کلاً اشتباه کردم و حالا 2 سال تو خونه من بودی و راحت زندگی کردی، ولی حالا ازت خسته شدم. بلند شو وسایلتو جمع کن و از خونه من برو بیرون. من با شنیدن حرفای مهدی یادم اومد که چقدر پدر و مادرم گفتن شما به درد هم نمیخورین و من پافشاری کرده بودم. هر طوری شده بود دلم میخواست اون روزا به مهدی برسم. تو این 2 سالم از همه خواسته هام زده بودم و تا اینکه به موقع ازدواج برسم. ولی حالا تیرم به سنگ خورده بود. ولی اصلا دلم نمیخواست بعد از 2 سال دست از پا درازتر برگردم. به خاطر همین تمام حرفای مهدی رو نشنیده گرفتم و رفتم تو اتاق و خوابیدم. صبح روز بعد هنوز خواب بودم که مهدی از خواب بیدار شده بود و از خونه رفته بود بیرون. نزدیکای ظهر بود که برگشت. من با دیدن چیزی که توی دستش بود خوشگم زد. آره درسته، مهدی رفته بود و یه بلیت برگشت به ایران برام خریده بود. اومد و با عصبانیت بلیط رو انداخت جلوی من و گفت حالا دیگه وقتشه، بلند شو وسایلتو جمع کن و برگرد. تنها لطفی هم که من تونستم برات بکنم اینه که بلیت برگشت رو برات خودم گرفتم و راهیت میکنم. منم که دیدم هیچ مدرکی ندارم که برم پیش پلیس و ازش شکایت کنم، مجبور شدم که برگردم. من برگشتم، ولی دوباره تصمیم گرفتم که کل زندگیمو عوض کنم و یه زندگی دوباره بسازم. دوباره رفتم دانشگاه ثبت نام کردم. بازم درسمو ادامه دادم و کل گذشته رو فراموش کردم. الان مدت هاست که برگشتم. مدت هاست که از سوئد برگشتم و به تازگی با یکی از همکلاسی‌های دانشگاه هم آشنا شدم و داریم کارهای ازدواجمون رو انجام میدیم که بریم سر خونه و زندگیمون. من تصمیم گرفتم سرگذشت تلخ زندگیمو برای دوستان به اشتراک بگذارم که دوستان دقت کنن که با هر کسی وارد رابطه نشن. اگر هم خواستن با کسی رابطه داشته باشن حتما زیر نظر خانواده ها و با مشورت اونا باشه، چون هیچ کس بهتر و غمخوارتر از خانواده آدم نیست. منم اگر اون اوایل به حرف پدر و مادرم گوش کرده بودم اینطور 2 سال با سختی و در غربت مجبور نبودم عمر زندگیمو تباه کنم. دوستان عزیز، این بود
سرگذشت دوست عزیزمون دریا جون. اگر شما هم به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین. اگر هم دوست دارین سرگذشت و تجربه زندگی خودتون رو با بقیه دوستان به اشتراک بگذارین، با گذاشتن کامنت زیر همین ویدیو با ما در ارتباط باشین. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خداوند می سپارم. خدا یار و نگهدارتان.